ای طایران قدس را عشقت فزوده بالها، در حلقه سودای تو روحانیان را حالها. در لا احب الافلین پاکیزه صورتها یقین، در دیده های غیب بین هر دم ز تو تمثال ها. افلاک از تو سرنگون، خاک از تو چون دریای خون، ماهت نخوانم ای فزون از ماها و سالها. کو از غمت بشکافته وون غم به دل در تافته، یک قطره خونی یافته از فضلت این افضالها. ای سروران را تو سند بشمار ما را زان عدد، دانی سران را هم بود اندر تبع دنبال ها. سازی ز خاکی سیدی برای فرشته حاسدی، با نقد تو جان کاسدی پامال گشته ما. آن کو تو باشی باله ای رفعت و اجلال او، آن کو چنین و شد حال او بر روی دارد خال. گیرم که خارم خار بد خار از پی گل می زهد، صراف زر هم می نهد جو بر سر مسقال ها. فکری بودست افعال ها، خاکی بودست این مال ها، حالی بودست این قال ها، حالی بودست این قال ها. آغاز عالم قاقله، پایان عالم زلزله، عشقی و شکری با گله آرام با زلزالا. توقیع شمس آمد شفق، تغرای دولت عشق حق، فال وصال آرد سبق کان عشق زد این فلها. از رحمت للعالمین اقبال درویشان ببین، چون مه منور خرقه ها، چون گل معطر شال ها. عشق امر کل ما ربعهی او قلزم او ما جرعهی، او صد دلیل آورده او ما کرده استدلال ها. از عشق گردون معطلف، بی عشق اختر منخسف، از عشق گشته دال الف، بی عشق الف چون دال ها. آب حیات آمد سخن کاید ز علم من لدن، جان را از او خالی مکن تا بردهد اعمال ها. بر اهل معنی شد سخن اجمال ها تفصیل ها، بر اهل صورت شد سخن تفصیل ها اجمال ها. غر شعر گفتن پر به هم بر دریا ز در، کز ذوق شعر آخر شطور خوش می کشد تر حال ها.